هزار تا چرت و پرت میخوام بگم، اون طرف تو هم میگی به روی خودم هم حتی نیار. من میرم ویدیو رکورد کنم. آره دیویل میکر چرا به نظر من بازی not bad. همینو میذارم تو ویدیو، هیچکی نمیفهمه، فقط تو میفهمی. اینو هیچکی قرار نیست بفهمه. میذارم اینترو این ویدیو رو بیخیال شید، قرار نیست هیچکی بفهمه جز یه نفر، همون یه نفرم میفهمه کافیه. ولی DMC4 کلا تجربه عجیب غریبی بود، به خاطر اینکه زبونم بسته بود. اینجوری بودم که هیچی ندارم راجبش بگم. خیلی چیزا دارم بگم که به خاطرش هیچی ندارم بگم. انگار هر چی بگم واسه دیوار دارم میگم. هر چند خوشحالم اون زمان که این گیم اومده آدم ها چیزهایی گفتن احتمالاً، چه به این گیم چه به DMC نینجا توری، که نتیجه شده DMC 5. کلا DMC سری بازی عجیبیه و حتی وجود DMC 3 هم معجزه است، چه برسه به DMC 5 و بقیه نسخه. و DMC 4 کلا اینجوری بود که از این ور اون ورش ایراد میخ. یه گیم آن فینیشت، مپی که کلا تکرار میکنی، با هر کاراکتر 3 بار یه تیکه رو میچر. با دانته میاد، با دانته یه دور دیگه چیز میکنی. یعنی تا قبل اینکه من بخوام اسپشیال ادیشن رو بازی کنم، از اولم اسپشیال ادیشن داشتم ولی مثلا برم سراغ کانتنتی که اسپشیال ادیشن بهم میده، واقعا هیچی نداشتم راجع این بازی بنویسم. یعنی دقیقاً همون قضیه که تو جلوتر ویدیو بهتون گفتم، اگه این ویدیو رو مجزا میبینید تو یکی از ویدیوهای دیگه، اینجوری بودم به DMC 4 که رسیدم می‌خواستم روش متن بنویسم، هیچی نداشتم. اینجوری بودم ولش کن، بذار چند روز دیگه بیام برسم. چند روز دیگه میمدم، هیچ نش. یه دور دیگه بازی رو رفتم و اینجوریام اوکی بیشتر حرف دارم بزنم، مخصوصا که الان بیشتر فهمیدم کمبو چی به چیه، حداقل بازی حرفای هست بشه. یه دورم لیدی تیریش رفتم، یه بارم با ورجیل بازی کردم، سرجم 3 یا 4 بارم لژندری دارک نایت ها رو رفتم. اینجوریام که اوکی الان میتونم چیزای بیشتری راجبش بگم و حداقل چیزی برای تعریف کردن دارم. خود اون کانتنتی که همون اول بهت میده DMC 4 جدای از کاراکترها اضافه و این چیزا جای تعریف داره، ولی انقدر جای ایراد داره که اصلا یه کاراکتر نیرویی که یهو جلوی تو میذاره هیچ جذابیتی واسط نداره، داستانه هیچ جذابیتی نداره. دانته اصلا جوکه، اصلا دانته و اینکه چطوری ویلنو هندل میکنه از نظر داستانی کلا احمقانه است. یکی از بدترین ویلنا رو اصلا ویلن تو میتونی هندل کنی، واقعا مثلا سواله. چون الان که فکر میکنم فقط یعنی ورجیل فقط واسه خوبه کل سری DMC حس میکنم. یه ورجیل نبود هیچی نداشت انگار این بازیه. اوکی میفهمم راجع به حرفی که دارم میزنم بحث زیاده میشه کرد، ولی یه سری چیزا رو طعنه آمیز کلی در نظر بگیرید لطفا تا بعدن‌تر یا همین ویدیو که برسم به جایی که این دیتیل تر واقعا مشکلامو بگم. یعنی حداقلش اینه که با این که گیم پلی لیدی یه جوریه، ولی حداقل یه گیم پلی از لیدی بهتون میده. و اون چیزی که من متوجه شدم، خود ایتسونو بازم میترسید از بکلشی که ممکنه توی DMC 4 بگیره لیدی، به خاطر اینکه می‌خواسته دیزاین یه سری چیزاشو عوض کنه، اما خیلی چیزا رو تو همون فرم اورجینال نگه داشتن و به عنوان پلیبل کاراکتر هم دادنش، که واقعا سپاسگزارم بابت همچین چیزی. نمیگم گیم پلی عجیب غریبی بود، در این حد بود که تو همین گیم پلی سرتیو تو DMC 5 هم میوردی راضی بودم، چون دوست داشتم دیالوگای لیدیو بگیرم یه بار بازی اونجوری برم. که خب تیریش هم میتونید باش تو همون پلی رو پلی بدید، ولی تیریش اینطوری بوده که توی DMC 2 بوده و DMC 2 انقدر بازی خوبیه که خب من اونجا تیریش رو بازی نکردم باش. سر همین خوبه که من اینجا تونستم با تیریش هم بازی کنم و بگم او مای گاد اکچولی تیریش چقدر باحاله و چقدر حال میده باهاش بازی کردن. پس تا اینجا خلاصه وار راجع به DMC 4 نمیتونم بگم که با کم و کاستیش و عیب دار بودنش هنوز یه تجربه لذت بخشه. داستانی بگیم یعنی شما ورجیل رو بذار کنار، نیرو رو هم بذار کنار، که چطور نمیتونه حتی خطری برای دانته بسازه یا پتانسیل دانته رو نشون بده و مسیری که برای نیرو میسازه میتونه جذاب باشه. اما وقتی یکی مثل دانته که سوپرمنه و از بغل هر چی رد میشه میمیره و اگه نیرو نبود دانته همه رو آلردی مثل آب خوردن احتمالاً زده بود، نه تنها تهدیدی برای دانته بلکه برای نیرو هم درست نمیکنه. اتفاقی که توی DMC 5 دقیقاً این قضیه رو فیکس میکنه. میگه ببین من میخوام تفاوت قدرت این دوتا رو به تو نشون بدم، نیرو با دانته، خب، و نشون بدم که این اوریزن چه تهدیدیه. نیرو رو میذارم، شما میری با نیرو رو نمیزنی، اوریزن میاد و جوری که اصلا کارگردان شده میبینید کجا دانته میخوره، کجا نیرو میخوره، کجا دانته نشون میده قوی ترم من، اینجوری هم من،
زور به من نمیرسه و چطور کاراکتر نیرو رو کلا خیلی جذاب تر میکنه که بخواید ازش لذت ببرید تا DMC4. DMC4 کاراکتر نیرو یه سری جاها هم میمه هستش که وای کاراکتر نمیخوام باش پلی بدم، ولی همه با همون راحت تر پلی میدن به خاطر دویل آرمش و کلا فرم اتکایی که داره، شارژ اتکش و اینا، دمیجی که میده فوق‌العاده وحشتناکه، خیلی راحت تر میشه باهاش بازی کرد. اما تمام زورا میزنم که فعلا اونقدر این دیتیل پیشون نرم، چون واسه سری بازی دیویل میکرای پلن دارم، یعنی پرونده سازی دارم میکنم فقط واسه یکی از گیم‌ها و مثلا تو ذهنمه یه فرمی از ویدیو درست کنم، همه DMC ها رو با همه اثراش و شوهاش و انیماشو بذارم کنار هم و کلا کارهای مختلفی چون میخوام باش بکنم. حالا یه سری چیزا بمونه بعدن در حد فرست ایمپرشن باشه و خیلی جاها اثر نمیدونه چی کار کنه با کاراکترها و مثلا یه سری کارایی که میکنه اوکی ما بحث هست که آقا توی DMC4 مثلا از افسردگی دانته کمتر میشه به خاطر دیدن نیرو. بعد من اینطوری هم خب از افسردگی دانته داره کم میکنه یا بیشترش میکنه با چیزای حوصله سربری که جلوش میذاره بجز خود نیرو. و گفتم بار اولی که بازی تمام کردم واقعا اذیت بودم که راجع به چیا صحبت کنم، چون راجع به داستانش هم کلی بحث باشه. من اینجور ولش کنم، من DMC5 رو برم نمیشه، یعنی DMC5 هم خراب که DMC5 چطوری قراره این چیزا رو فیکس کنه که خب خیلی چیزا رو فیکس نمیکنه، از خیلی چیزا سریعتر رد میشه و خیلی سیف با یه سری چیزا برخورد میکنه. ولی خب این ویدیو راجع به DMC5 نیست. دانته ماستایی هم باید بگم بازی نکردم توی هیچ کدوم از سری‌ها، چون زودتر دوست داشتم برم سراغ DMC5 و اونجا فعلا دارم سان آف اسپاردا رو تمام میکنم که بتونم حالا مودای دیگه هم باز کنم و یواش یواش برم سمت دانته ماستر. اونجا تنها جایی که دوست دارم امتحان کنم. دوست دارم یه بار دیگه برم DMC3 رو بازی کنم، ولی چون سیوام پریده یه ذره یه جوریه. ولی خب DMC4 هم خیلی لطف میکنه به سری و کم لطفیه به این چیزا شروع نکنید. مثلا همین ورجیلی که میاره بیس خفن بودن ورجیل DMC5 رو میسازه برای گیم پلی و کمبویی که داره، چون DMC5 اوکی کلی کمبو به ورجیل اضافه شده ولی 70% چیزاشو DMC4 براش ساخته و همونا رو نگه داشته. از اون طرف تو DMC5 لیدی و تیریش اصلا تو تصویر هم به زور میبینیشون، چه برسه به اینکه بخوای بهشون پلی بدی. ولی تو DMC4 حداقل فرصت می‌داره که با پلی دادن با این کاراکترها بیشتر حس کنی که کنارشون، هرچند دیالوگی گفته نمیشه، یه سری جا فقط انگار اسکین تو عوض کردی. آره میفهمم کمبو متفاوت دارن ولی به خاطر اینکه روح ندارن یه همچین چیزی رو دارم میگم، به خاطر اینکه با این که مهمه ولی خب برای من اونقدر چیز نیست. هر چقدر گیم پلی خفنه، هر چقدر فوق‌العاده است، وقتی کاراکتر داستان و خیلی چیزا رو براتون نمیسازه نمیارزه برات یک سری کارا رو بکنی. از نظر پکیجی کلا بخوایم حساب کنیم دیویل میکرای 3 و دیویل میکرای 5 به نظرم کامل ترینن توی سری و بیشترین لذت هم همونو میدن، یعنی بقیه‌اش یه سری جا کامل میتونه فیل باشه و تیکه تیکه راجع به این پکیج کامل تو ویدیو مختلف جای مختلف صحبت میکنم. بعداً حواستون به این قضیه باشه که احتمالاً یه ویدیو روش درست کنم که چطور اون پکیج کامله اهمیتش بیشتر از چه حالا یه خلاقیت باشه، یه وپن خیلی خفن باشه، هر چی تقریبا چیزی که خیلی از اینا رو DMC5 بهتر انجام میده و من اونجا دوست دارم با کاراکتر راه برم فقط. که خب این پوینتیه که خیلی شاید بهش اهمیت ندن، اینجوریه که من فقط به مکانیکا اهمیت میدم، فریما اهمیت میدم، چقدر اون گیم پلی این دیتیل و مثلا ادوانس و هیچی به DMC3 نمیرسه. که اوکی بهتون حق میدم، ولی همون DMC3 اگر اون وایب و اون کاتسینا و اون کاراکتر رو نمیساخت باز جذابیتش کمتر بود، که بازم آره واسه یه سری مخاطب هنوز اونم اهمیت نداشت. ولی خب همون استایل چنجی که با دانته اضافه میکنه باعث میشه همینجا من سرگرم‌تر بشم. طبق معمول باساش همچی خفن نیست، باز خوبن بگی نگی، ولی خب به نسبتی که 36 بار تو یه پلی تو رو بعد بازی رو رفت خیلی آزاردهندن و اینجوری هم که اوکی شما آن فینیشتی رو چیزی که کار کردی حداقل بهتر کار میکردی، چون من تو یه پلی رو قراره انقدر با یه باس درگیرشم، انقدر با یه مسیر یا یه لول درگیرشم، چه بهتر که حداقل جذاب باشه. چون اگه قراره من رو هر دیفیکالتی هم یه بار بازی رو تمام کنم تا همه چی آنلاک کنم، خب نمی‌کنم دیگه. اصلا شما مفهوم آن فینیش بودن عوض کردید داداش گلم. دارک سولز یکم آن فینیشته، شما آن فینیشتید. تنها باسی که بهم حال داد یعنی کردو بود و اونم شاید بخاطر اینکه یه بار بیشتر باش درگیر نبودم، یعنی احمقانه است، جای دلسوزی
و کلی بحث داره. حتی موزیک 4 هم به خوبی 3 نیستش. موزیکش اوکیه ولی کلا DMC 4 تو خیلی جاها نمیتونه اون چیزی که باید باشه و سر موزیک های کل سری DMC من که چطور خوب یا بد بودنش رو مد نظر میگیریم خیلی حرف میشه زد. و خب اگه بخوام همیشه راجع به DMC 4 کلی صحبت کنم، یا مثلا میگم اوکی گیم پلی یه سری کارا میکنه، یا میگم اون که واسه داستان و کاراکتر همه کار میکنه ولی اشتباه انجام میده، میاد اینو میاره اونی که اصلا اشاره نمیکنه بهش، به این زن میده به اون بچه میده، بعد اصلا یعنی نمیدونم چیکار داره میکنه. و فکر کنم یک سری جاها توی متنم اشاره میکنم که DMC 5 رو پلی دادم ولی موقع نوشتن DMC 4 هنوز پلی ندادم، پس اینو اینجا دوباره میخونم، احمقانه است و بامزه. البته به این که عمق به کاراکتر دانته، ورجیل، نیرو و کلیت داستان اضافه شده بود یا نشده بود هم اشاره نکنیم. اگر به گیم پلی اضافه کنیم DMC 5 هیچ کاری هم نکنه به جز اضافه کردن چند تا وپن دیگه کاملا اوکیه هیچ، و با همین چیزا انقدر کمبو کاستوم میشه ساخت که باور نکردنیه. چه برسه بخوام برسم به 5 دیوانه میشم و واقعا دیوونه شدم. واقعا DMC 5 عالیه. هرچند که دوست دارم توی اون پارتم بشنوید چرا DMC 5 رو یک سری جا دوست نداشتم ولی چرا میبخشم بهش، به خاطر یک سری چیزایی که کاملا قابل قبوله، یه سری اصلا نخوان رو یه امتیاز حساب کنن. و همین دیگه. آره این تجربه من رو DMC 4 هنوزم که هنوزه فکر کنم رو یکی از دیفیکالتی ها دوباره میخوام تمامش کنم و هنوز دانلود نگرش داشتم. و پسر لژندری دارک نایت واقعا حال میده، چیزی که تو DMC 5 نیست. وای خدای شکر. البته هست کنسول اکسکلوسیو و اولین باری بود که با دیفیکالتی های دیگه مثلا داشتم پلی میدادم تو سری بازی DMC و کلا اصلا اولین باری بود که سعی کردم با گیم پلی خیلی بیشتر ارتباط برقرار بگیرم و کارهای متفاوتی رو امتحان کنم. یعنی من DMC 1 2 3 رو پلی دادم اینطوری بودم که اوکی هکن اسلش من تا حالا پلی ندادم این اصلشه. DMC 4 رو پلی دادم اینجوریام که وای من چقدر گاوم، من تازه دارم میفهمم هکن اسلش چیه. که راجع به اینا تو DMC 5 صحبت میکنم چون دوست دارم تعریف هایی که میکنم به اثرم بخوره. تعریفام جوری نباشه که انگار دارم از DMC 4 تعریف میکنم. میدونی چی میگم؟ برای همینه که یه سری جا کم کاری کردم تو صحبتام. از الان بخوام بهتون بگم بیشترین قوری که قراره بزنم آن فینیشد بودن، لول دیزاین، یک سری انمیا و مکانیکایی که مثلا نیرو به بازی اضافه میکنه و اثر حالا گیره که اینا رو استفاده کن و به بهونه پرفکت بازی کردن، چالشی بودن یا هر چی که هست سخت تر تو رو دعوت میکنه به استفاده از اون مکانیک جدید که باز DMC 5 این کارو بهتر انجام میده. حالا حتی اگه بگیم ایزی تر شده DMC 4 سخت تر بود، اوکی whatever. یا حداقل خیلی اوپیشون میکنه و کلیت داستان و کاراکترها. همین دیگه. این از DMC 4 و پیشنهادم اینه at this level اگه DMC پلیرید از همون اول سیو دانلود کنید رو لژندری دارک نایت برید. من به خاطر اینکه میگم هنوز هکن اسلش داشتم یاد میگرفتم و هنوز دارم یاد میگیرم چون سخته، قشنگ مثل بازی فایتینگ دیگه، یه سری کمبو رو هندل کردن و همیشه باید یکی دو دور بازی کنید، بازی رو یاد بگیرید. من خودم سیو چیز نکردم با اینکه بچه‌ها پیشنهاد دادن و یه دور رفتم، بعد رفتم روی دیفیکالتی های دیگه که توی لیتس پلی هم میتونید ببینید. حالا نمیدونم اون لژندری دارک نایت رو گذاشتم یا نه، مطمئن نیستم. و همین دیگه. شب و روزگار خوش.